در آغاز راهی بودم که مقصدی نامعلوم داشت، خیابانی پوشیده از ترس و دوشیده از عشق. سرانجام حالی بودم که آینده‌ای نامشروع داشت و من چه بی پروا در پی پروانه شدن و چه دیوانه و بیبال در پی پرواز. آری، جهان ما جهش نداشت و من هر روز دچار بیگ بنگ درون. چه انفجارها که در قلبم رخ نداد برای تنها یک زندگی ساده و چه نفسها که نشدند بریده و پاره برای تنها یک تنفس کامل. چیزی که برای حتی درختان با پرداخت ذره‌ای دیوکسید کربن و کمی خمس و زکات قابل خرید بود، چه خنده‌دار